فرسنگ‌ها دور از مشهد وقتی پرچم حرم هشتمین امام شیعیان جهان به میان دلدادگانش در شهر لکنو هند رسید، صدای یا امام رضا مدام به گوش می‌رسید. امام رضا علیه السلام کی یوم شهادت ہے تو सबसे पहले तो इसमें मैं अफसोस जाहिर करता हूं और افسوس می‌خوریم که نمی‌تونیم در این ایام به زیارت امام رضا علیه السلام برویم. اما با این عزاداری‌ها در این حرمی که شبیه بارگاه امام هشتمه تلاش می‌کنیم کمی از درد فراق کم کنیم. در شب شهادت امام رضا علیه السلام نسل‌های مختلفی در مراسم عزاداری حضور داشتند. برای دل دختر برگرد و بیا بابا. سید حیدر علی رضوی نوجوانی است از نسل جدید. او می‌خواهد مداح ائمه اطهار باشد. در اغلب شهرهای دومین کشور پرجمعیت جهان مراسم‌های مختلفی به یاد امام رضا علیه السلام برگزار شد. من دعا میکنم که امام رضا علیه السلام به ما همت عالی، صبر و تدبیر برای حل مشکلات عطا کند. اگر اینها را داشته باشیم در مراحل مختلف زندگی موفق خواهیم شد. این آخرین سینه‌زنی‌های هندیان در ماه صفر 1444 هجری قمری است در کشوری که مذاهب مختلف دارد. در بین این سینه‌زنان هم شیعیان وجود دارند، هم پیروان دیگر ادیان و مذاهب. حسن عبدالملیکی، خبرگزاری صدا و سیما، لکنو، مرکز ایالت اتر پردش هند.